رضا اکبانیان فعال حقوق بشر از بروکسل با ما همراه شدن. آقای اکبانیان خیلی خوش اومدین. با گذشته بیش از 7 ماه هنوز هم این 3 عضو خانواده فلاحی در شرایط بلا تکلیف در زندان به سر میبرند. وضعیت اونها رو در حال حاضر چطور ارزیابی میکنید و قرار دادن زندانیان در چنین وضعیت بلا تکلیف چقدر در تضاد با موازین حقوق بین المللیه؟ بله ببینید، خب من ابتدا چند نکته در مورد بازداشتشون بگم که خب ابتدا در واقع اردوان فلاحی توی 11 آبان بازداشت میشه، بعدش ایشون خب 11 آبان توی اصفهان بازداشت میشن و به شیراز منتقل میشن، بعد از اون پدرشون و خواهرشون و خانم میراسان در 13 آبان بازداشت میشن. اردوان فلاحی خب حدود 2 ماه همون ابتدای امر در واقع توی سلول انفرادی بوده، یعنی این رو باید مضاعف بر این فشار و بلا تکلیفی و عدم رسیدگی پزشکی که اشاره کردید باید اضافه بکنیم. اینها خب علاوه بر این خب 3 عضو دیگر خانواده، یعنی آقای فلاحی و دخترشون ارغوان به همراه خانم میراسان، اونها هم 28 روز در سلول انفرادی بودند در بازداشتگاه اداره اطلاعات شیراز و بعد از اون هر 4 نفر به زندان عادل‌آباد شیراز منتقل شدند. نصرالله فلاحی و در واقع پسرشون توی ایام بازجویی خب به شدت تحت فشار قرار گرفته بودند، مخصوصا پسرشون که بیشتر از پدر در واقع توی سلول انفرادی بودند. اقدامات رو که گفتید، معاربه افساد فعل ارز از طریق اقدامات گسترده تخریبی علیه نظام جمهوری اسلامی عنوان شده و همینطور اجتماع و تبانی علیه امنیت داخلی کشور و همینطور خب جلسه بازپرسیشون هم توی شعبه 6 بازپرسی دادسرای اوین برگزار شد. اونها خب همزمان با خیزش بازداشت شده بودند و حالا جدای از پسر خانواده، دختر خانواده و پدر خانواده خب در خانه خانم میراسان بازداشت شده بودند، ولی به صرف اینکه خانم میراسان اونها رو به منزل خودشون راه داده بودن، اونها در این پرونده در واقع شدن 4 نفر و خانم میراسان در دادگاه در جلسه بازپرسی هم عنوان کرد بودن این مسئله رو، ولی خب بهش توجهی نشد. در خصوص وضعیت پزشکیشون هم اشاره بکنم که خانم میراسان به دیابت نوع هاد، ورم مفاصل و پارکینسون مبتلا هستند و مدام دچار لرزش‌های شدید میشن. ایشون 2 پسر خودشون رو از دست دادن و 1 دختر فقط دارن که ایشون هم در خارج از کشور زندگی میکنن و از زمان بازداشتشون تا الان ملاقات یا تماسی نداشتن و حتی وکیل ندارن و هیچ کسی رو هم ندارن که تا بخواد پروندهشون رو پیگیری بکنه. نصرالله فلاحی هم مبتلا به درد مفاصل هستش در ناحیه کمر و زانو، خونریزی معده دارن. ایشون چندین بار آب مروارید چشم آورده بودن و با وجود درخواستای مکرری که ایشون کرده بودن از مسئولین زندان، ولی خب از رسیدگی پزشکی محروم هستن. مسئولان زندان هم هیچ پاسخی بهشون ندادن و اعزام‌های هماهنگ شده شون رو هم، حتی من اینو با تاکید بکنم که توسط بهداری زندان اوین هماهنگ شده بوده، از قبل بدون هیچ توضیحی کنسل کردن و در آخرین مورد هم ایشون رو وادار کردند که از اعزام خودش انصراف بده. در مورد پسر خانواده هم باید اشاره بکنم که آقای اردوان فلاحی، ایشون هم در حالی که با سلامت کامل به زندان رفته بودن در اثر یک مسمومیت دارویی و در اثر شکنجه‌ای توی بازداشتگاه اداره اطلاعات شده بودن، دچار مننژیت مغزی شدن و همچنین ناشنوایی گوش راست. قبلا خب ما بارها رو اشاره کردید این که بگیم چقدر خب نقض حقوق بشر در این پرونده بوده، باید بگم بسیار، هم از جانب اتهامات نگهداری در سلول انفرادی که خب هر کدوم از این افراد حدود 70 روز از این 7 ماه گذشته رو در سلول انفرادی بودن. در مورد دادگاه نمایشی خب به کرات ما صحبت کردیم، مثلا خب در مورد عفو پارسال علی خامنه‌ای توی بهمن ماه که به مناسبت 22 بهمن داده بودن، خب شعار دادن گفتن خیلی از زندونا رو ما آزاد کردیم، ولی الان ما شاهد هستیم که می‌بینیم که همچنان افراد بسیاری هر روز دارن محکوم میشن. ما دیگه روزی رو نداریم در جمهوری اسلامی که کسی به واسطه فعالیت سیاسی با احکام حبس، شلاق محکوم نشه و خب با احکام سیاسی خب می‌بینیم که اعدام‌ها هم همچنان ادامه داره. یک نکته هم در آخر بگم که میخوام صحبتم رو با یک شعری از میرزاده عشقی تموم کنم. میرزاده عشقی یک زمانی گفته بود که بگرفته دلم سخت ز اوضاع کنونی، بیچارگی و مهنت و حیرانی ایران،
ایشون البته خب بعدها گفتن که این ملک یک انقلاب میخواهد و بس، این نقض حقوق بشری که ما در ایران میبینیم، نقض حقوق بشری به خصوص در مورد پرونده های سیاسی میبینیم، در مورد بچه‌ای که محاربه و افساد فعل ارز دارن، تموم نشدنیه و به نظرم باید یک انقلابی صورت بگیره که ما این ظلم رو پایانش رو ببینیم. بله، بسیار متشکرم از شما رضا اکبرانیان، فعال حقوق بشر که از بروکسل با ما همراه بود.